نقشه‌های معماریشون عایق حرارتی فوم 2 سانتیه و اومدن این فوم 2 سانتی رو کف پشت بوم روی سازه پهن کردن، بعد روش کف سازی کردن طبق دیتیل نقشه‌های مصوب و این هم قابل قبوله. بعد روی اون بعد از کف سازی عایق رطوبتی انجام شده. عایق رطوبتی هم طبق نقشه‌های مصوب فاز دوشون کامل اجرا کردن. مورد بعدی ایستایی این دیوارهای جام‌پناه. اولین کاری که اینجا باید انجام بدیم چند باید چک کنیم؟ 110 باید باشه. 115 درسته. این معمولاً ببین چون که اینجا شما نگاه کنید شیب پشت بوم به سمت کفشوره. خب شیب به این سمت اینجا معمولا بیشتر میشه ارتفاع. برید جایی که اون بالاترین قسمت هست اونجا رو بگیرید. اگر کمتر بشه حتما اینو گزارشتون بنویسید. این دیوارها حتما باید والپوست داشته باشه، میلگرد بستر باید داشته باشه و به درستی طبق نقشه ها اجرا میشه. اینا که قبلا هم گفتیم میدونید این در حالت فلاشینگی که این رو هستش در پوش با آبچکان. این آبچکان همیشه اینجا داره فاصله داره، آب هر چقدر بره آب بر نمیگرده بره رو به بالا، همون به خاطر همین اجرا میکنن. مورد بعدی متریالی که روش کف کار شده. این پروژه شناسنامه فنی داره. این پروژه باید جدول نازک‌کاری داشته باشه. خب این سنگی که تیشه‌ای شده، مجرد شده، می‌بینید این سنگ لیز نیستش، صاف و صیقلی نیستش، استحکاک داره و به درستی انتخاب شده برای این فضای پشت بوم. مورد بعدی استاندارد سنگ. شما باید سنگ‌ها رو بشناسید که اونم بحثش خیلی سنگین هستش که تو اینجا تو پشت بوم سنگ‌هایی که خرد میشه، سنگ‌هایی که مناسب فضای باز نیست نباید استفاده کنن. یه سری از سنگ‌ها هستش که جذب آب داره و تو هوای سرد، الان می‌بینید هنوز زمستون شروع نشده، سرد اینجا بارندگی میشه، آبو جذب میکنه، دمای هوا زیر 0 درجه سنگ کپوز میشه دیگه. این سنگ الان سنگی که انتخاب شده اینجا سنگ مقاومی هستش و می‌بینید حالا این شیب این کف پشت بام اومده به این قسمتی که کانالی تعبیه شده و کفشوری داره که شیب یه طرفه هستش که به اینجا. موارد دیگه حالا پشت بام مهندس شما اگر موردی می‌بینید که اینجا خود توضیح بعد بریم میخوام بگم فقط این بودم چک کردن سرور باکس هایی که به این صورت هستش، بحث ناظر معماری هستش، بحثی که باید اون در خصوص مسائلی که زیرش استفاده میشه، اون مسائلی که میخوان در مورد ضد ریشه بذارن کار بذارن که به بیرگونه ما آسیب نرسونه، که درستی باید انجام میشه. حتما این موردی که نقشه مصوب باید براتون بیارن یا نقشه‌ای که مهندس معمار اینجا مهر زده باشه. این حتما زهکشاش باید رعایت شده باشه، عایقش باید رعایت شده باشه و نکته بعدی این هستش که تا این قسمت میخواد کاش پر بشه دیگه. بچه سازه باید بدونن اگر روف گاردن داره اجرا میشه شما حتما از لحاظ سازه‌ای این دیده شده باشه این خاکی که داره اینجا پر میشه چه نوع خاکیه، وزن خاک چقدر. الان جهت‌های دیگه هم این رو داریم و اینکه تو مورد بعد ارتفاع 1.5 رو اینجا از اینجا باید بیاریم، از این رو، از این حالت پله. بعضی ها میگن آقا نه این 40 بشه، این 50 بشه. شما تو پشت اون با چیزی شوخی نداشته باشید. اینجا خاک پر بشه بچه به راحتی میره که اول میره میفته پایین. با هشت نشانی 1.10 باید باشه. گفتم 1.5 آره تموم نشد. حالا چک شما از این رو حتما باید 110 رو داشته باشید. بعد طرف اصلا بیاد اینجا رو نرده بزنه، ما سریع نیم خلاف بزنیم. اینا سریع اینقدر به عنوان فقط میتونید بمب مالکتون گوشزد بکنید. آره این راهکاراش همینه. طرف میگه خب باشه اوکی، یعنی خلاف نزن، اتفاقی نیفتاده که مثلا نرده میزنم اینجا رو. الان شما نگاه کنید این 70 خب
تو پروژه های حالا من عکسش داره تو گروه براتون میذارم. خب یه پروژه بود 40 سانت روی شیشه اجرا کرده بود. شیشه سکوریت لامینیت اجرا کرده بود 110 شده بود دیگه. اون 110 ایمنه دیگه، اون مشکلی نداره. حالا یا باید اینو ببره بالا یا اینجا باید اون بحث رو اجرا کنه. پشت اون شیشه هم که حالا راهکار داره. به عنوان آقای ناظرم میخواید برید ساختمون چک کنید تو فضای باز، هر فضایی که بود، چه حیاط چه پشت بام، از سنگ‌هایی باید استفاده کنیم که لیز نباشه، مضرس باشه. یا چی؟ ما به این سنگ‌ها میگیم یا تیشه‌ای شده یا سند پلاست شده. این اصطلاحا رو هم بدونید بد نیست. ببین سند پلاست شده یا تیشه‌ای شده. این میگم دو مدل داریم کلا، اینکه سند پلاسته ولی کلا تیشه کلا رگاش بازتر، سند پلاست طول‌دوره. حتی باشه اونی که رفت آمد بشه. بالاخره رفت آمد میشه دیگه. نه یعنی روحی. ما رفت آمد کردیم دیگه. تخصیصات داریم دیگه. طرف روی منقل گذاشته اینجا میخواد کباب درست بکنه. ولی بارون هم میخواد خور زمین ناظره ما کار داریم. آره موزاییک خیلی خوبه. مثلا پروژه که رفت آمد نمی‌کنه لاغر موزاییک میکنن. موزاییک خیلی خوبه. موزاییک سور نیست. مثلا بحث نورگیرم با هم یه چک بکنیم. این آنها اون که این سنگا رو اصلا مزرس خوبه هیچ وقت سعی کردیم آره دیگه. خب بچه موردی که اینجا هست برای بالای نورگیرها اولی مورد مهندس سازی داره، این ضد زنگ نخورده، رنگ نشده، زنگ زده اینجا. خب مورد بعدی اگه بخواد روی این نورگیر رو بپوشونه با چی باید بپوشونه؟ شیشه بیاره. اگه شیشه بخواد بیاره که حتما باید غیر ریزنده باشه. اگر بخواد روی این رو با پلیکربنات بپوشونه که هم نور رد شه هم ریزنده نباشه، اون هم میتونه. مواردی که ریزنده نباشه، شکننده نباشه و مقاومت داشته باشه میتونه روی این رو بپوشونه. بعد مورد بعدی، حالا ببین اینجا ما دو تا پنجره روبرو هم داریم تو طبقات پایین. خب این طول 4 متر. اگر دو تا واحد مختلف بود میشد 6 متر. اینا رو حتما رعایت کنید. بحث حقوقی داره. یه بحث دیگه هم تو پاسیوها و نورگیرها نمیدونم دیدید یا نه. بالای 170 بازشو باید داشته باشیم. زیر 170 نمیدونید. 170 اینجاست. پایینش شیشه حتما باید چی باشه؟ مشجر باید باشه. یا شیشه برفی باید باشه. به خاطر اینکه شما نگاه کن، اگر اینجا باشه خب روبرو باید شیشه روبرو، پنجره روبرو برای خودمه. اگه دید داشته باشه چی میشه من؟ پرده داره، چه اشکال داره؟ 170 برای چی گذاشته؟ برای واحد خود شما نیستش. شما بازشو بالای 170. خب بازشو این پایین باشه، من باز میکنم میرم واحد پایینی رو نگاه میکنم، میرم واحد بالایی رو نگاه میکنم، اتاق خوابشه، سالنشه، چون طولتون کمه. ولی اینجا نگاه کن، این پنجره روبروه فاصله داره، اون طولش زیاده. ولی تو پاسیوها به خاطر این میگم زیر 70 نباشه، خیلی دقت کنید، حتما نگاه کنید. این باز میشه، طبقات پایین، طبقات بالا اینا رو چک کنید. از 170 به بالا هم بازشو باشه، حالا پنجره‌ش هم ساده باشه مشکلی نداره. اون کلی ما این قوانین کشور دیگه رو بحث تو سازه که اومده اونجا بالا برای اجرای آسانسور روملسه. اون می‌بینید ضد زنگ خورده، پایه ها اومدن بالا. آره دیگه، اینا داخل فشار مثبت پله هاست. ما دیگه حالا هم طبقات منفی داریم. اونم که اونجا اجرا شده به خاطر آسانسور روملسه که آسانسور تا پشت بوم بیاد. قابل توجه، حالا بعضی از سازنده‌ها میگن حتما یه طبقه هم باید روی این اجرا بشه. الان هستن نمونه‌هاش. این حالا یه ذره هزینه‌اش بیشتره، ولی خب چون تو نقشه‌های سازه نیست، اینجا یه قبلا هزینه‌اش کمتر هم شد. خلاف شهرداری نمیگیره. خب الان هم خلاف نمیگیره شهرداری، مشکلی نداره. ولی خب تو نقشه‌های سازه و نقشه مصوب معمولا اینجا دو طبقه بهتون نمیدن. بعداً باید بریم خلاف. اینم بحث فلاور باکس های اینجا هستش. اینو حتما اینا رو بدونید تو نقشه ها. یعنی بعد آره باید حتما این کارو انجام بده. بحث شیب بندیتون و عایق بندیتون و آره کف اینجا، کف این فلاور باکس ها اومدن عایق کاری کردن، بعد روش سنگ کردن. ضد ریشه واقعی رو کار کردن. سنگای پرتیشون آوردن. اینم خب بالاخره این راهکاره.
راهکاره بعد ناخن ببینید هرچی پروژه متفاوت رو ببینید بهتره راهکارها رو یاد بگیرید تو پروژه دیگه نهار استفاده یه هرچی سنگ زایات رو بشه